سلام خدمت بینندگان عزیز و دوست داشتن. از اینکه کانال نایت خانم را حمایت میکنید سپاسگزارم. یالا سلام، خوبی؟ مرسی، شما چطوری؟ سلام خدمت بینندگان عزیز و دوست داشتن. سلام میگم خدمت بینندگان عزیز و دوست داشتنی. امیدوارم که حال دل همگی خوب باشه و در سلامتی کامل سر ببرید. از اینکه کانال من رو حمایت میکنید سپاسگزارم. خیلی ممنون، سپاسگزارم. باید تو اینا چه؟ نه مرسی، این چه حرفی دوتا مار خوب چیزی نیست. ممنون، واقعا سپاسگزارم. تشکر. مرسی. بازی به زحمتتون رو بدم. خدا پول داشتن که ما بگیریم دست. نه این چه حرفی. دست نه، ممنون. مرسی. بله. لیمون نداشتم. فاطمه؟ فاطمه مادرش؟ یعنی من چیز چه؟ عجیبه. خوبی؟ سلامتی؟ اجازه دیگه؟ فهم.
به بعدش که بگید تا کاکات برو بود چند شدید بشنید مشکلم؟ نمیشه بعد گفتم خبرش کنم پیشن مکی رو ما باید صحبت کنم انشالله که خبر خوب داشته باشیم هم دیگه خبر خوبی اگه تو رو پذیرده آقا هیچ مشکلی با تو بسیره دارم قبلا هم اگه اشتباه که ببینه خدا درس عبرت رو بینست که اوما باید بگم به یه شرط رضایتی رو که برای به محمود بگوی هر یه مریم خوب ماه ما بده سن حداقل ماهی 10 نه چون میشه داشتن یه سرپناه سیما چه کنیم موقعی که آزاده بود هر موقعی که همه کسی داشتیم و میرسیدی کنیم حکم خانه فینانسی که با ما داخل شهر این نتیجاتی که گفتی داخل شهر یه هونه ایسون اصلا نمیشه نمیشه شروعه اوضاعش خیلی واقعا خودونی قیمت خونیت چقدر گیرونه همین روستای من دستی چرا بودم اونو به شهر روزای چقدر بده میاد اونو کنه میخوام خود برای من برش نامه بسونی تعهد بسونی امضاش هم بینی ببینی ما باور کنیم بعد اون موقع من راحتی هم دادگاه رضا کشیدم و تکشم اگر بیام این کار لستیم که اون موقع تکشم هیچی کرد یه ثابت نکنم تا بابام برم باش صحبت کنم چون من خودش فقط با گوشی ترم یه وقتایی باش صحبت کنم که خوشم زنگ میزنه چون من ملاقاتش دارم من باش صحبت کنم خانه وکیلم می اول هم زده که شما سرس فرموندید خدمتشون من گفتم تا با خوش صحبت کنم تا منم میگه چشم هر موقع که زنگ زیر بشیگم یا همین را ملاقاتش یه نامه تعهدی سونم باش صحبتی کنم منطقه کار رو انجام بده که باید واقعا مطمئن بود که رضایت دیدین یه مطمئن من فکر میکنم یه چند روز گذشته بعد وکیلم خدا اون روز صحبت که اون روزم خدایی تبردوشی آوردی گفتم بخاطر بچه مثلا زشته مثلا هی بیا او رو ما آوارا بیم زیرزمینی هر موقع یکی بیا مثلا 30 سالی که خواهی چه خبر 30 میاد میخواد اصلا کسی بیایی خون با پای خون برسامایی رو با که پا من دردی چه ما میرو که بعد بگم با محمود صحبت کن می حرف الان میگه تصمیم خدا خیرت بده که خیر رضایت بدی اشتباه به محمود به اشتباه دوتا توی طور یه در ثبت میبوسی این مردم جامعه که اشتباه حل نکنن زندگی آدم خراب نبود واقعا زندگی آدم خراب و یک سن خود کم بید ترسی باید جون در ازدواج کنی زندگی تا خیلی بهتر ناشیبی نه درست عرض فرمایید ناشیبی یا اشتباه و میله من بی انسان جایز و خطای درسته من نگم که خطا کار فقط ای بوه نه دوتاش با هم یه اشتباهی کردن و اشتباهشون هم پی بردن انشالله که همه چی درستی بود هم زندگیشان خوبی بود هم زندگی ما بهتر خوب بود چون واقعا کرم و خوب کرم داخل کوچه بازی کنه خبر نارن که محمود داخل زندان اصلا خبر زد بیارم الا بزرگه خبر داره که چه خبره یکمی بو باش حرف بزنی چی راهنماییش کنی که ناراحت نبود اما ایتی تا کرم اصلا نتناشو کنم باشه بگم سر کاره الا انشالله که شما هم برای با محمود صحبت کنم اینو نبپذیر شما بتونین رضایت بدین
نامش بیاته فاطمه تا فاطمه صدا خوش برد انشالله خدا خیر تو بچه که 10 میلیاردی آوردین تا این مقدار واقعا سپاسگزارم دستون در نکنین. باشه. من معذرت خواهم بخاطر گذشته از این بود که تقصیرم نمیدونم. به چیزی که پیش اومد. مادر باید بتونین زندگیتون رو بسازین. هم خود مادر بتونین زندگیتون رو ادامه بدین، هم بتونین با همسرم و فرزندانم زندگی دوباره شروع کنیم بدون دردسر. امیدوارم که تو بود. سمیام سخت میترسم برم پیممون ولی مثلا دلم میخواد ببینیمش. مثلا اصلا دوستش ندارم. هیچ علاقه بهش ندارم. هم خود باش اوکی کنی همه چیزا فقط نامه رو بیاری اونمون امروز ببینیمش تقریبا 2 ساعت شد. باش صحبت کنم انشالله رضایت بدین همه چی درست باشین. نه میخواستم راه اومدن باره که راضی شدن. بله. امیدوارم که تو باشه. شما نوشتش بیرون نه دست در نکنم. همین که بتونین رضایت بدین مقدار چه کسی مون آوردین پایین و این کار کردین واقعا سپاسگزارم به خاطر این بچه‌ام که ندارن ضربه روحی نخورن بفهمن. واقعا سپاسگزارم. من دلم سی بسه کلیسون حتی سیختم سنت هم هیچ بدی نکرد به موقع که کام شکست خود بودیم که دوستم یه ظالم بدی کردم انسان جایز الخطایه. میبخشم امیدوارم که خدا من ببخشه چون در هر ما بدی هر دوتا تو کردین هم شما هم آقا محمود ما ده بخشیدم
انشالله که خدا هم ببخشه و بتونین زندگی خوبی با کسی دیگه داشته باشین، جوانیتون خراب نباشه. پدرتون الان آزاد نباشید داخل زندان؟ مثلا همیشه که مثلا این به زندانه مثلا وضعیت ایتونه گناه دارنده تنگوشونه خواهن درک شده خود آدم درک کنیم باش زندان چقدر سخته بچه من همینطور بودیم وقتی پرسن که با اون کورنه واقعا سخته بگم بعضی میدلیقه تا چند مدت سر کار نیایه آدم واقعا زندان کسی ترس حداقل هر روز زنگش بده این موقع نمیتونه زنگ بده چند روزی یه چیزی که از ما نیرو برده یعنی قدران زردی چشی اینی چشی بخاطر انشالله که مشکل شما حلی بود مشکل ما هم حلی بود زندگی رو ادامه میدیم چون حالا من ناراحتم بخواهم بخاطر همین ما فاطمه گفتم برد بزار بده بچلش که نداریم حالا مثلا خودی چنینی برو خودی چند سالی چنینه این ما چی چنینیم زنده ایمون خیلی خود راز آباد البته هر که اون زندگیش مشکل داره هر که اون زندگیش یه طوری گذره یکی با خوبیه یکی بدیه پی بردن که اشتباهات زیاد داخل زندگی رو بید آدم بفهمه چه خبر داخل زندگی یکی دیگه ای اشتباه حل نکنه باید خانمات یه بار تحت سمت بعد خواستم یه روایت بگم یکی که واقعا وسیلت گناه داره که نفهمه نیست وقت با شروع زندان هم رویشون خرابی بود اوتو بچگیشونه مثلا با شاد بود درست بکرد که ما خون مثلا یه جوان 20 ساله مثلا حالا هیچ کدوم مثلا میخواد بیا حتی بیا سیمه هم بینیه ولی ازدواج شده سخته خود در چوکنه چیزی خود سکه مثلا من مثلا مثل موقعیتی قرار داریم درست درک بکنم آقا محمود اشتباه کرد مقصر با هم بیدیده ما هم بودن بیشتر اشتباه کرد چون با 3 تا فرزندی اشتباه نکردن انشالله که مشکل شما حلی بود با این رضایت تو من بودم به تربیای قصبندیتون ادامه بده بتونه مشکلات شما نه تا یه حدی حل کنه خدا بزرگ با کمک کنه انشالله حالا خدا باید ریم دوستا هر موقع غیر از خدا هر موقع نامه گیروی رشد تعهد تیم به خود بیاد مورد نشون بده کاملا رضایتش پیدا بشینیم بشینیم خیلی خوش اومد شاد باشه چشم من یه سر بشید اون زندان ادرس ملاقات شدم بذارم باش صحبت کنم سلامت نایت خانم انگار خیلی مهربون شدن هستن انگاری خیلی بهتر شده امیدوارم همیشه اینجوری باشه مقصر نبود جوون 20 ساله به هر حال میخواست با یکی دیگه خوشبخت بشه اشتباه از دو طرف بود آقا محمودم اشتباه کرد دیگه انشالله پی ببره که دیگه از این اشتباه ها نکنه از زندان آزاد بشه بدبختم خودم دلم براش واقعا سوخت
بینندگان عزیز دیدن داخل اون انبار زندگی میکردن. درسته اون نادونی کرد، من سنم بزرگتر بود، فهمیدم چه خبره، منو کرد داخل انبار، بلاهای روزگار رو به سرم برد. اما دیگه مجبورم، باید بخشنده باشه انسان. میتونم اونو ببخشم، خدا هم اونو ببخشه، چون کارهای بدی در قبال من کرد، من بخشیدمش واقعا. خاطر بچه هم که حداقل پی نبرن که باباشو داخل زندانه، بله. این رضایت رو میدن. منم میرم با آقا محمود صحبت میکنم، هم زندگی ما دوباره به جریان میفته، زندگیمون خوب بشه انشالله، و هم اون دوتا بتونن زندگیشون رو جمع جور کنن. شاید هم پدرشون کمک کنن، پدرشون داخل زندان آزاد بشه، بتونن خرج مخارجشون رو پدرشون در بیاره. انشالله همینطور باشه که رضایت بدن و آقا محمود از زندان آزاد بشه و بتونه به زندگیش ادامه بده انشالله. مادرش داشتن اینجا جاری میشه، دلم برای دیدم که گریه کرد. شاید انسان اشتباه میکنه، شاید اونا اول مقصر بودن ولی الان دیگه انگار من گفتم مهربون تر شدن. انسان جایز و خطایی، هر کی باشه داخل زندگیش خطا میکنه، اشتباه میکنه. پی به اشتباهشون بردن، فهمیدن که چه خبره، فهمیدن که من چه زجری داخل زندگیم کشیدم، اومدم واقعا چه که از چه مقدار آوردن تا این مقدار. بهونه گرفت گفت خونه داخل شهر میخوام، حالا میگه نه یه خونه کوچیکن که باشه، کلبه‌ای هم باشه، من داخل زندگی میکنم. دیگه وقتی این حرفا رو زد، منم واقعا دلم براش سوخت. اگه چیزی هم در توانم باشه بهش کمک میکنم، درست. چون خیلی اشتباه کرده بود. من اول نمیبخشیدمش، فکر میکردم واقعا کلاهبرداری میکنه، واقعا از همه اینجوری میکنه. نه، وکیلم رفت داخل پرونده هاش، اصلا چیزی به نام این که کلاهبرداری کرده باشه نیست. این به اجبار دوتا خودشون با هم بودن که با هم خواستن ازدواج کنن، محمود و فاطمه. واقعا سخت. کاش که آقا محمود بیاد داخل زندگی، واقعا سخته. بله. هرچند اشتباه کرد واقعا سخته، با خدا اگه نباشه زندگی هم معنی نداره. درست. آقای دستون در نکنه بابتون، واقعا سپاسگزارم. نه این حرفی عنایت خانم. استغفرالله. بچه ها کجا هستن محمد؟ آقا بودیم بازی یکم خوابی بیدار شد، پارسان گرفت خوابی.
شام درست کنم برای بچه ها. بله. که مزه دارش بکنم بله. کم مزه بگیرم باید یکم پیاز و فلفل دلمه‌ای و آب لیمو هم دیگه میریزی. نه آب لیمو آخر دست که یکم مزه بگیرم. درست. نه پتر زعفران. خدا بخش. نایت خانم بله دیگه منم با اجازهتون برم. خیلی خوش اومد. من مرسی، خدا نگهدارت. خیلی پیش.